اتو کشی گلبرگ های گل 5 پر. ما این گلبرگ ها رو از وسط تا میکنیم و از یه پارچه آستری یا تافته استفاده میکنیم. این گلبرگ رو اینجا قرار میدیم و با اتوی داغ گلبرگ رو گرم میکنیم. بعد از این قسمت بالای پارچه میگیریم میکشیم به سمت پایین و از قسمت پایین هم میکشیم به سمت بالا. به این شکل در اومد تا داغه با یه دونه توی گرد سرد این قسمت وسط رو فشار میدیم که حالت گود به خودش بگیره. به این شکل و بعد به صورت برعکس قرار بدیم که خنک بشه. یه مورد دیگه من برای شما نشون بدم. گلبرگ رو از وسط تا میکنیم بین پارچه آستری قرار میدیم و با اتو گرمش میکنیم. بعد از قسمت خیلی داغ مراقب باشین. از قسمت بالا میکشیم به سمت پایین و از این قسمت پایین هم به سمت بالا. خیلی سریع با اتوی سرد این قسمت دقیقا وسطش رو گود میکنیم. و بعد حالت برعکس میذاریم که این حالت خنک بشه. برای این پارچه رو میتونید اتو کنید که ذره سخت بشه. برای این پارچه های تورم به همین شکل انجام میده. خیلی دیگه نیازی نداره که گرم بشه چون که پارچه تور خیلی ظریف. به این شکل که در اومد باز هم وسطش رو گود میکنیم. اگر دیدین که خیلی گود نشد میتونین اتو رو به همین شکل روی اتو سرد روی اتو گرم قرار بدید. به این شکل. یک بار دیگه این گلبرگ آخرم انجام بدم. از بالا و پایین گلبرگ میکشیم و خیلی سریع باید با اتوی سرد وسطش رو گود کنیم. این چون حالت فانتزی داره اگر اون شکلی که خودمون میخوایم در نیامد اشکالی نداره. به این شکل. حالا میریم برای مونتاژ.